سرود ملی پاکستان. قومی ترانه سرود ملی کشور پاکستان است. سرود ملی پاکستان به زبان فارسی است. زمانی که پاکستان مستقل شد، سرود ملی نداشت و از این رو در هنگام اهتزاز پرچم، فریاد پاکستان زنده باد، آزادی پاینده باد را سر می‌دادند. محمد علی جناح سرودی برای پاکستان سرود، اما بعد از مدتی تصمیم گرفته شد که سرودی بر پایه مضامین مذهبی برای پاکستان بسرایند و این سرود جدید را به گونه‌هایی سرودند که اکثر واژگان آن برگرفته از زبان فارسی بود و حتی از نظر دستوری نیز از دستور زبان فارسی پیروی می‌کند و تنها واژه غیر فارسی در آن واژه اردو کا است. این سروده اثر شاعر پاکستانی ابوالاسر حفیظ جالندری است.